زغال میکاپ کنیم. نمیدونستم زغال انقدر خوشمزه است. اول با قلم یکم رنگش رو برمیدارم به عنوان خط چشم. عجب رنگدهی هم داره. حالا یکم با براش رنگش رو برمیدارم. خط چشمی که کشیدم رو فید میکنم. حالا یکم رنگ قهوه‌ای به سایم اضافه میکنم. رنگا رو تو هم دیگه فید میکنم. گچ رنگی خریدم. با گچ صورتی میخوام رژگونه بزنم. تا حالا گچ به این خوشمزگی نخورده بودم. عالی شد. حالا با این رنگ رژ میزنم. عجب رنگی شد. میکاپم چطور شد؟ از 1 تا 10 نمره بده. راستی اینا گچ و زغال نبودن ها. بستنی خشکای آقای خشکه. اینم بستنی زغالیشونه که جدید اومده و خیلی خوشمزه. پیجش تو کپشنه.